اینو باید زود بخوری. اینطوری میخوام خودم بخورم. مامان خودش بهت میده وگرنه میدونی که اینجا خیلی کثیف میشه. بیا مامانم بخوره. بفرما حالا این یکی هم بخور باشه. رو زمین نریزی الان میام. الو صبح بخیر. شما؟ پس یعنی همه اون آدم دروغ میگن؟ همونا که میگن وقتی صدامو میشنون همیشه تو ذهنشون میمونه؟ من شهیارم. شما؟ کی شمارمو بهتون داد؟ ناراحت شدین؟ از انوشه شماره آقا دانیالو خواستم. اشتباهی شماره شما رو داد. اگه ناراحت شدین عذر میخوام. نه فقط اینکه یه ذره برام عجیب بود. دانیال که شماره‌شو بهتون داد. یادم رفت سیوش کنم. حالتون چطوره؟ من خیلی خوبم ممنون. حال دانیال چطوره؟ اونم حالش خوبه. رفته اداره. فکر کردم حتما خونه است. خیره. به این بهونه با شما هم صحبت کردم. بله. ازتون یه سوال بپرسم؟ بله. قول میدین که بدتون نیاد؟ قول میدم. تا حالا صدای خودتون رو شنیدین؟ هر روز میشنوم. نه همونطوری که شما فکر میکنین نه. خب ما وقتی حرف میزنیم فقط فکر میکنیم و حرف میزنیم. کی به صدامون گوش میدیم؟ اونو مردم میشنون. من بگم شما میشنوین. شما بگینم من میشنوم. همین. لطفاً هیچ وقت صدای خودتون رو نشنوین. چرا؟ چون اونجوری عاشقش میشین. فردا میایین دیگه. بله اتفاقا همسرم موقع رفتن گفت. منم از صمیم قلب گفتم بیاین. دلم میخواست دعوتتون کنم و شما هم بیاین. بله میایم. غذا چی دوست دارین؟ هرچی. من هرچی باشه میخورم. چطور امکان داره؟ دختری که اینقدر توی لباساش دقیقه چطور میتونه توی غذا هرچی بخوره؟ شما رو که میبینم حس نمی‌کنم حقوق شوهرتون کمه. یه شایدم توی پوشش سلیقه داری. میدونین؟ از وقتی شما رو دیدم خیلی از درون تغییر کردم. بله؟ دفعه دیگه که ببینمتون با دقت نگاهتون میکنم. علتشو نمیپرسین؟ بله بفرمایید. میگن عقد آدم ها رو تو آسمونا بستن. ولی شما رو که دیدم فهمیدم مردم همینطوری برای دلخوشی خودشون میگن. وگرنه خدا هیچ وقت همچین بی انصافی نمیکنه. من متوجه نمیشم. اگه روی یه لباس 400 روپیه‌ای یه دکمه الماس بزنی دکمه خودش اعتراضی نمیکنه. ولی اونی اعتراض میکنه که میبینه. غذا رو بسپارین به من. سلیقه من خوبه. بله. فردا ساعت 9. بله یادمه. منم یادم نمیره. بیقرار منتظرتونم. چرا بیقرار؟ مردم میگن من خیلی پول دارم. مردم فکر میکنن هر کاری میتونم بکنم. ولی من نمیتونم امروزمو به میل خودم فردا کنم. فردا ساعت 9 میبینمتون. منتظرم تا فردا برسه. خداحافظ. خداحافظ. روحام بازم ریختی به هم.
گفتم که خودم بهت میدم. ببین چی کار کردی؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.